بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانی همواره در مورد پیج و کانال جنبش دادخواهان و آزادگان میپرسند چرا که عوامل رژیم، سایبری های رژیم همواره شبهه اندازی میکنند تا جوانان رو متردد بکنند. در همین خصوص دوستان عزیز همواره میپرسند دوستان، جنبش دادخواهان و آزادگان جنبشی هست که ما و دوستان مبارز ما اون رو تأسیس کردیم و هدف از تأسیس این جنبش دادخواهی از خون شهدای خاش و زاهدان، دادخواهی از عفت خواهر بلوچ ما هست و این جنبش، مبارزات این جنبش تا تحقق آرمانهای ما مردم بلوچ، محاکمه سرهنگ متجاوز، محاکمه قاتلان، آمران و عاملان فاجعه های خونین خاش و زاهدان و تا رسیدن به یک زندگی شرافتمندانه، تا رسیدن به حق و حقوق و خواسته های مردم بلوچ، مبارزات این جنبش ادامه خواهد داشت. چه ما باشیم در یک روزگاری، ما باشیم یا نباشیم، هیچ انسانی آب حیات نخورده و تا ابد زنده نمیمونه. حالا اگر ما باشیم یا نباشیم، مبارزات این جنبش ادامه پیدا میکنه. مبارزان قسم خورده ما در این جنبش فعالیت میکنند. من به دوستان عزیزی که در داخل هستند به اونها عرض میکنم که همه شما سروران عزیز خودتون رو با شیوه های مختلف با جنبش وصل بکنید، جزو مبارزین وطن باشید. نیازی نیست که شما هجرت بکنید برای مبارزه، نیازی نیست که شما کمر رو ببندید و وارد میدان هجرت در کوه ها بشید. نه، هر کجا که هستید، تحصیل کرده ما، دانشجوی ما، کارمند ما، بازاری ما، کسبه ما، زنان و مردان ما، همه میتونند به شیوه های خودشون جزو مبارزان این جنبش باشند. همه ما مسئولیم برای آزادی از ظلم و طغیان، برای سرنگونی این رژیم فاسد باید مبارزه بکنیم. مبارزات رو جزوی از وظایف روزمره زندگی خودمون قرار بدیم. من از جوانان عزیز میخوام که همه شما میتونید از خانواده خودتون شروع کنید، با برادر خودتون، با دوست خودتون، 2 نفر، تیم 2 نفره، تیم 3 نفره، 4-5 نفره خودتون تشکیل بدید و با جنبش دادخواهان که دوستان قسم خورده من هستند و روزانه به من گزارش کاری رو میدهند، با این دوستان هماهنگ باشید، فعال باشید، برای خاک خودتون، برای ناموس خودتون، برای آرمانهای دینی و مذهبی خودتون گام بردارید و در این مبارزات خودتون رو سهیم بکنید. پس پیج جنبش دادخواهان، کانال جنبش دادخواهان و پیج رسمی من، کانال رسمی من که همواره کلیپ های من برای اولین بار اونجا نشر میشه، اینها مورد تایید من هستند. دوستان هیچ گونه واهمه‌ای نداشته باشند و با دوستان من ارتباط بگیرند. و السلام علیکم و رحمت الله.